دوستان سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 8 از فصل 9. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون روش فایفو یا بررسی عملکرد روش فایفو در انبار دائمی و ادواریه. این جلسه مثل جلسه گذشته که روش فایفو رو در سیستم دائمی و ادواری با هم بررسی کردیم، حالا در این جلسه میخوایم روش لایفو رو در سیستم دائمی و ادواری انبار با هم دیگه بررسی کنیم. مثل جلسه گذشته من براتون یه اکسل آماده کردم که این اکسل، خب این اکسل در واقع یه ترسیمی از سیستم دائمی داره، جدول سیستم دائمی، محاسبات بهایی تمام شدهش و گردش کالا به علاوه سیستم ادواری که دونه دونه میخوام بهتون توضیح بدم. و اگه جلسه گذشته رو دیدین، این جلسه و جلسات بعد کلا گردش رو من یه سناریو در نظر گرفتم. اینو بابت این مدلی در نظر گرفتم که شما بتونید این ویدیوها رو با هم دیگه مقایسه بکنید. آخرین 4 تا ویدیو بشینید، بهایی تمام شده روش‌های مختلف رو بذارین کنار هم و یه قیاسی هم قرار بدیم و یه نتیجه گیری بر خودتون داشته باشین، بتونید این در واقع نتیجه گیری رو انجام بدید. خب بچه‌ها، بخوام شروع کنیم این ویدیو رو، مثل جلسه گذشته من از ابتدا توضیح میدم. ما سمت راست یه گردش کاردکس کالا داریم مربوط به کالای خامه پگاه که کدش مثلا تو سیستم انبارمون حالا بوده 1001. این خامه در تاریخ 1/1402 یه موجودی اول دوره داشته 20 عدد به قیمت 1500 مجموعاً 30000 تا. یه خرید داشته، دوره خرید داشته، تو تاریخ 2/3 فروش داشته 15/2 25 تا فروخته شده، ولی اینجا ما قیمتی ازش نداریم. بچه‌ها این قیمت فروش خامه نیست. ما قاعدتاً قیمت فروش خامه‌مون رو میدونیم. این قیمت بهای تمام شده کالای خامه فروش رفته ماه که اینو باید حساب بکنیم. با چه سیستمی حساب بکنیم؟ سیستم دائمی، روش لایفو، باید اینو در بیاریم. دوباره یه خرید داشتیم که میاد روی قیمت محاسباتیمون تاثیر میذاره و در نهایت یه فروش دیگه هم داشتیم که این هم قیمت نداره. من برای اینکه اینا یادمون نره و تو چشمون باشه قرمزشون میکنم به نشونه این که هنوز اینا محاسبه نشدن. حالا برای اینکه بتونیم سیستم لایفو رو، در واقع روش لایفو رو در سیستم دائمی پیاده کنیم، یه جدول ترسیمی از سیستم دائمی میکشیم، میایم یه ستون تاریخ میذاریم برای رویدادهایی که اتفاق افتاده، 3 تا ستون وارده و صادره و مانده هم میذاریم. بعد میایم ما وارده و صادره و مانده رو هر کدوم به 3 بخش تعداد و فی تقسیم بندی میکنیم. وارده میشه اجناسی که وارد انبار میشن، صادره یعنی خارج از انبار میشن، مانده هم میشه اون تفاضل بین صادره و وارده که مانده انبار ما رو تشکیل میده. بریم سراغ رویدادها. این رویدادها این جدولو قراره که در اینجا سوار بکنیم. در واقع میخوام بدونیم این اعدادی که اینجا هستن، ببین من یه دیلیتشون میکنم، اینا چجوری پر شدن. خب از این کاردکس پر شدن، ولی با یه روش هایی که الان بهتون آموزش میدم. بریم سراغ بخش اول دوره ما یه 20 تا با قیمت 1500 خامه تو انبارمون داشتیم. اول دوره چون بوده تو انبار دیگه وارده به حساب نمیاد، یه راست میره تو ستون مانده و ماندهش تأثیر خودشو میذاره. در بخش بعدی ما در تاریخ 15/1 20 تا خرید داریم به ارزش 1600 و مبلغ کل 32000 که اینجا باز در ردیف دوم ما میایم این در واقع تعدادش چقدر بوده، چرا اینجا اشتباه شده، اینجا باید 20 تا می بوده، 20 تا 1600 خریدیم به قیمت 32000. و بچه این نکته رو بهتون بگم، بذارید بریم بالا، یه چیزی یادم رفت بهتون بگم. تو قسمت بالا ما یه همچین دیتایی اومدیم نوشتیم و ستون مانده رو من آبی کردم. این آبیه و این سبزه، این نارنجیه، به نشونه نگهداری موجودی کالامون در سطح قیمت خریدیه که ما انجام دادیم. جلسه گذشته اگه دیده باشین کاملا بهتون توضیح دادم. حالا با فرض بر این که اگه جلسه گذشته ندیدین، باید بدونین که ما تو روش لایفو
میایم سطوح قیمتی خرید کالامون رو جدا میکنیم. چرا؟ چون روش لایفو روشیه که در واقع میگه last in first out، آخرین وارده اولین صادره. آخرین چیزی که وارد انبارت شده رو باید در اولین فرصت ممکن خارج بکنی. خب ما چجوری میتونیم آخرین چیزی که وارد انبارمون شده رو اول خارج کنیم؟ باید بیایم کالاهامون رو با توجه به پارت‌های خرید متفاوتش از همدیگه جدا کنیم و در سطوح قیمتی خودش نگهداری کنیم. من برای اینکه چشمتون آشنا باشه، اینا همشون خامه پگاهه و همشون یه محصوله، ولی برای اینکه چشمتون قاطی نکنه اومدم مثلا پارت‌های خرید مختلف و رنگ‌های مختلف دادم تا شما بدونید 20 تا 1500 تایی داریم مربوط به اول دوره، 20 تا مربوط به یه خرید، 30 تا مربوط به یه خرید که الان حالا بهش میرسیم. خب پس ما اول دورمون رو زدیم، رسیدیم به تی دوره. 20 تا 1600 تا به قیمت 32000 تا وارد انبار میکنیم. این میره به قبلی ها اضافه میشه ولی قاطی نمیشه. 20 تا 1500 تا سر جاش اول دوره رو داریم. 20 تا هم 1600 تا خرید اضافه میشه و مانده جدیدی برای ما ایجاد میشه. دوباره در تاریخ 3/2 20 تا دیگه به قیمت 1700 میخریم و مجموعاً 34000 تا به انبارمون اضافه میشه. این وارده ها اثر افزایشی دارن. 3 تا لایه الان کالا ما داریم، 3 تا قیمت مختلف از یک کالای، 20 تا اول دوره، 20 تا طی دوره خرید، 30 تا طی دوره خرید نوبت دوم و در نهایت مانده کلمون 113000 تا. تا اینجای کار که خیلی آسون بود. میرسیم به اولین فروشمون. خب اولین فروشمون بوده تاریخ 15/2، نوع فروش، تعداد 25. 25 تعدادو که داریم، ولی این 25 تا با چه قیمتی و قیمت کل چی از انبار ما خارج شده؟ بهای تمام شده این 25 تا چقدر بوده؟ خب شاید بگیم ما که قیمت خرید هامونو داریم، چرا از همین قیمت خریدها استفاده نکنیم؟ آره خب باید از همین قیمت خریدها استفاده کنیم، ولی این 25 تا از کدوم لایه خرید خارج شده؟ لایفو اینو به ما میگه last in first out، آخرین وارده اولین صادره. یعنی اون چیزی که آخر از همه وارد انبارت کردی و اول بیا خارج کن. خب ما لایه های خریدمون رو اینجا داریم، 20 تا اول دوره، 20 تا خرید اول، خرید دوم. آخرین وارده یعنی این نارنجیه، اولین صادره یعنی این نارنجیه باید بره. چقدر سفارش داشتیم؟ 25 تا. نارنجی تعدادش چقدر؟ 30 تا. پس 25 عدد از این نارنجیه رو ما میاریم اینجا و الان بهای تمام شده اون رو فهمیدیم. یعنی لایفو به ما گفت که از آخرین لایه بردار. پس 25 تا 1700 تومانی مجموعاً 42500 باید برداریم. 42500 اینجا می نویسیم و این 42500 با چه مبلغی کم شده؟ چون همش دیگه 1700 بوده دیگه من محاسبه نمی کنم، همون 1700 خارج شده. یعنی 25 ضرب در 1700 میشه 42500. ماشین حسابم خواستید بزنید که بدونید. به این آیتم رسیدیم. مانده انبارمون چه بلایی سرش اومد؟ این 30 تا نارنجی شد 5 تا نارنجی، ولی بقیهش دست نخورده موند. رسیدیم به خرید بعدی. دوره یه لایه دیگه اضافه شد، لایه قرمز. 30 تا دیگه خریدیم و 30 تا اضافه شد، بهای تمام شده اون اضافه شد، تو واردم درجش کردیم، تمام. رسیدیم به 10/5 دوباره یه فروش. چه تعداد؟ 30 تا. از کجا برمیداریم؟ لایفو میگه از آخر دوباره بردار. یه ذره تو ذهنتون شاید بگین این روش چرا اینقدر غیر منطقیه؟ خب اون اولیا منطقی تره که اول خارج بشه. ما کاری با منطق اینجا نداریم. فایفا تو قسمت قبلی منطقی تر بود، درسته، از نظر عقلی به نظر منطقی تره که ما اون چیزی که قدیمی تره رو اول بفروشیم، ولی ما کاری با منطق نداریم بچه‌ها. کاری با این داریم که لایفو به ما چی میگه. لایفو شاید اشتباه بگه و شرکت ما مواد غذایی باشه و ورشکست بشه. ما نباید روش لایفو رو انتخاب کنیم، ما باید بریم روش درست خودمون رو انتخاب کنیم. ولی اگه لایفو رو انتخاب کردیم باید طبق الگوی لایفو عمل کنیم، پس میتونیم روشمون رو عوض کنیم. حالا اینجا پس ما در ردیف آخر 30 تا سفارش داشتیم. 30 تای آخر رو دوباره همونی که تازه خریده بودیم و میایم خارج میکنیم و دوباره اینا رو داریم. ببینید ما تو انبارمون هنوز اون اول دوره ها رو داریم و 30 تا رو با چه قیمتی خارج میکنیم؟ 30 تا با چه قیمتی وارد شده بود؟ خب با قیمت 2000 تا وارد شده بود دیگه.
اینجا الان چی باید بزنیم؟ خب الان ببینید الان این اشتباه شده. 1 2 3 4 5 عددش نیست. عددش باید این 2000 باشه. ما 30 تا از این 2000 برداشتیم. پس این باید عددش 2000 باشه. و در نهایت بهای تموم شده ما 60000 تا بوده برای این سفارش، چون از آخرین سفارش که گرونترین حالت بوده ما خارج کردیم. پس میایم 60000 هم میزنیم و بهای تموم شده اون 2000 هم میزنیم، چون دیگه نیازی به محاسبه نداره. اینم سبزش میکنیم، به جوابمون رسیدیم. بچه شاید بپرسین این چیزی که الان اینجا زدم 1 2 3 4 5 چیزی که بود، چون من حالت فرمولی دارم اینا رو ببینید عددو بزنیم تغییر میکنه. یعنی من 2000 رو که اصلاح کردم بهای تموم شده اونم در نهایت اصلاح شد و چیزی اشتباه نمیشه، نگران نباشید. خب اینم از این. پس ما به 2 تا بهای تموم شده اون در سیستم دائمی با روش لایفو رسیدیم. به چند تا اطلاعات ارزشمندم تو سیستم دائمی تو این جدول ترسیمیش رسیدیم. اولین اطلاعات این خرید طی دوره است که مشخص شد خرید طی دوره ما 126000 تاست. در مقایسه با روش فایفو جلسه قبل اینجا چرا به 143000 تا رسیدیم؟ یکم جای تأمل داره. خب ما اینجا 20 تا 1600 تا داشتیم، 32000 درسته، 30 تا 1700 تا 51000 و چون خریدهامون نباید تغییر داشته باشه 30 تا 2000 تا 60000 143000 هم میشد جمعی که باید بهش برسیم. بذارین پایینی سام خودم دستی بگیرم. 143000 تا درسته. اینجا 32 51. خب بچه این اشتباه شده انگار. این خرید بوده 30 تا، اینجا خرید 30 تا، این 20 تا خورده. آها خب این باید 30 تا میشد. در نهایت این که روی چیزم تاثیر نداره ها، یعنی نگرانی نباشید که خب اینم باید ببینید مثلا ما نوبت دوم خریدمونه، این سبزا همش سبزا نارنجی باید بشه 30 تا، این باید بشه 30 تا، اینجا 25 تا کم میشه 5 تا میمونه. خب اینا درست بوده همش، ما فرضمون روی 30 تا بوده ولی اینجا اشتباه زدیم. خب این جداول خوبیش اینه آدم اشتباهات خودش هم متوجه میشه. من مثلا چیزی از دست خودم در بره الان یه مقایسه کردم دیدم که اشتباه کردم. بعد خروج رو داشتیم 25 تا چک بکنیم 1700 تا درسته. یه وقت چیزی رو اشتباه بهتون نگم بعدم برید بگید رجبی گفته اینجوری، آبروی ما رو ببرید. خب 5 تا درسته، 30 تا 5 تا هم میمونه، همه چیش درسته، فقط اینجا یه 10 تا کم خورده بود. این سیستم دائمی بود با روش لایفو. حالا سیستم ادواری با روش لایفو چجوریه؟ بریم پایینتر. همون گردشا رو دارم به همین شکل و اینجا دقیقا مثل جلسه قبل یا سیستم ادواری داریم. سیستم ادواری چی میگه؟ دیگه اون جدول و کلی داستانی که اون بالا داریم اون نخواهیم داشت. سیستم ادواری خیلی ساده حساب می‌کنیم. میگه اول دوره چقدر بود؟ میگیم 20 تا 1500 تا 30000 تا. میگه خرید طی دوره‌ای که داری برای این دوره محاسبه می‌کنی چقدره؟ ما فرض بر اینکه دورمون 6 ماه هست، از 1 تا 36. اینجا مثلا از 1 داریم تا 10/5 فرض می‌کنیم دورمون 6 ماه است. کاری هم نداره این خریده این وسط بعد یه فروشه قبل یه فروشه، کلا میگه خریدات چقدر بوده. ما میگیم خب 3 نوبت خرید داشتیم، یه 20 تا 2 تا 30 تا جمعاً 80 تا. فیمونم یه 1600 بوده، یه 1700 بوده، یه 2000 تا و مجموع کل خریدمون بوده این عدد که شده 143000 تا. با اعداد سیستم دائمی دقیقاً برابره. حالا جمع خریدمون رو داریم، اول دورمون هم داریم، پس کالای آماده برای فروشمون در واقع میشه 173000 تا. اینجا یه بهای تمام شده ازش کسر میشه. بهای تمام شده چقدره؟ 40 ببخشید یه موجودی پایان دوره کم میشه. چقدره؟ پایان دورمون 45 تاست که قیمتش هم اینجا 7500 تا محاسبه میشه. ولی چجوری ما این پایان دوره رو بهش رسیدیم؟ ببینید بعضی شرکت ها، اینو من جلسه قبلی یادم رفت بهتون بگم، بعضی شرکت ها آخر دوره یه انبارگردانی میکنن، کالاشونو میشمرن، میرسن به عدد مثلا 45، اینجا ثبتش میکنن، در نهایت از کالای آماده برای فروششون کم میکنن و بهای تموم شدهشون رو به دست میارن.
بعضی شرکت‌ها انبارگردانی ها رو هم انجام میدن، ولی برای کنترل بیشتر یه جدولی مثل اینم محاسبه میکنن. این جدول چیه؟ این جدول اول دوره و خریدار رو یه جا میاره، در سطح قیمتی خودش هم نگهداری میکنه. در نهایت خب رو سیستمشون فروش‌ها هم دارن دیگه. ما 55 تا فروش داشتیم، یه 25 تا، یه 30 تا، 55 تا. و با توجه به اینکه روشمون لایفوه و باید از آخر اینا رو کم بکنیم، میان و این کار رو انجام میدن. ما 55 تا یه 30 تا برمیداریم، یه 25 تا هم از این 30 تا. در نهایت این دوتا لایه بالا دست نخورده میاد پایین، یه 5 تا دونه هم از نارنجه میاد پایین. دقیقاً شبیه پایان دوره دائمیه. ببینید 20 تا 20 تا 5 تا، اینجا هم 20 تا 20 تا 5 تا. حالا پایان دورمون ارزشش چقدره؟ خب ما قیمتاشو داریم 20 تا 1500 تا، 20 تا 1600 تا، 5 تا 1700 تا، در نهایت 70500 تا. پس به پایان دوره خودمون با یه روش دیگه هم رسیدیم. پایان دورمونو از کالای آماده برای فروش اگه کم بکنیم، بذارید من اینجا ماشین حسابی کم کنم ببینید، 173000 میشه این عددی که اینجا هست، منهای عدد 70500 چه عددی رو به ما میده؟ 102500. بهای تمام شده کالای فروش رفته. بالا رو ببینیم بهای تمام شده 102500 شد، اینجا هم 102500، ولی باز به این معنی نیستش، من جلسه قبلا گفتم به این معنی نیستش که ما سیستم دائمی ادواری همیشه نتایج رو مساوی بگیریم، چون الان ما سناریوهامون گردش‌های خیلی کمی داره، تو این گردش‌های خیلی کم خطا نداشته و در نهایت بهای درستی رو داده، ولی شما سیستم دائمی رو انقدر ادواری رو انقدر دقیق در نظر نگیرید. دو تا جای خالی داریم که باید این دوتا رو پر کنیم. قرمزش میکنم. اینا رو باید با چی پر کنیم؟ بچه ها ببینید سیستم ادواری دوره‌ای به قضیه نگاه میکنه، به ازای هر گردش این بالا اینجوری نگاه نمیکنه و نمیاد به ازای هر گردش یه بهای تموم شده بده، میاد به صورت دوره‌ای میانگین میگیره، در نهایت میانگینه رو ما باید اعمال کنیم. ما بهای تمام شده کالای فروش رفتهمون بوده 102500، تعداد فروش رفتهمون بوده 55 تومن، یعنی ما باید بیایم بهای تمام شدهمون که 102500 رو منهای تعداد 55 تا بکنیم. ببخشید چرا منها، 102500 تقسیم بر 55 بکنیم. هر خامه ما قیمتش 1863 ممیز این اعدادی که اینجا میبینین در اومده، که ما حالا برای اینکه اینو در نظر، البته شما نباید روند بکنید تا جایی ممکن، مثلا تا 3 رقم بنویسید، اینو دقیقا می نویسیم دیگه، من روندش هم خیلی نمی کنم رقم خراب نشه. 1863 636 میزنم، 1863 636 دیگه، بقیه‌اش رو نمی نویسم چون خیلی دیگه ریزم بشه مهم نیست. خب این از این، و کلش رو چجوری حساب میکنیم؟ میگیم مساوی این ضرب در این. تمام. دوباره میایم اینجا میگیم مساوی این ضرب در این. تمام. خب ببینید ما سفارشامون بهای تمام شدهش اینجوری به دست اومد. اولی 46590، بالایی ولی چقدر شد؟ 42500. پایینی 55909. اینجا چقدر شد؟ اینجا یه صفر کم داره، 60000 شد. ببینید 55909 60000. دقیق نبودن سیستم ادواری از اینجا هم قابل مقایسه است. من جلسه پیشم بهتون گفتم اگه ما بنا به شرایط نیاز داشته باشیم سود ناخالص هر سفارش رو بگیریم، رو سیستم ادواری به مشکل میخوریم. سیستم ادواری نمیتونه به ازای هر سفارش به ما بهای تمام شده درستی بده، در نهایت یه چیز کلی میده که ببینید من یه تقسیم بندی کلی کردم، بهای تمام شدهشو گرفتم، به این شکل در میاد و خب جزو نقاط ضعفشه، ولی از اونور ببینید چه سهولت محاسباتی داره، راحت تر کار رو انجام میدیم. من جلسات قبلم توی اون روش ادواری دائمی بهتون گفتم ما اطلاعاتی که تو روش ادواری نیاز داریم ما از اسنادمون میتونیم استخراج کنیم، ولی روش دائمی به یه جدول گردش حتما نیاز داره، ولی روش ادواری میتونیم با این گردشه پیش بریم، میتونیم با اسناد حسابداری هم پیش بریم و در نهایت انبارگردانی کنیم و تمام. ولی خب سیستم دائمی به نرم افزار نیاز داره به دلیل این محاسبات پیچیده ترش. شاید بگید این محاسبات که اصلا پیچیده نبود. نه بچه‌ها خیلی پیچیده است. من الان فقط یه دونه کالا رو
این چند تا آیتم رو حساب کردم. از نظر سختی خیلی سخت نیست، ولی پیچیدگیش از این بود باید ببینیم که تعداد کالا وقتی بیشتر بشه، تعداد گردش‌ها بیشتر بشه، چالش‌های ما برای محاسبات بیشتر میشه و سخت‌تر میشه. اینجاست که باید حتما نرم افزار رو داشته باشیم. خب بچه‌ها، من 2 تا روش رو بهتون توضیح دادم. صحبت دیگه فعلا ندارم. برگردیم به اسلایدا. متشکرم که تا اینجا همراه من بودین. اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، میتونید ما رو در کانال یوتیوب، اینستاگرام، گروه تلگرام دنبال کنین. جلسه قبلی روش فایفو رو داشتیم، این جلسه لایفو رو رفتیم. جلسه بعدم روش میانگین موزون رو در سیستم دائمی و ادواری با هم دیگه خواهیم داشت. بچه‌ها، پرکاربردترین جلسه بین این 4 تا ویدیویی که روش‌ها رو دارم بهتون میگم جلسه بعده. جلسه بعد روش میانگین موزون، چون استفاده بیشتری در شرکت‌ها داره، قاعدتاً باید براتون اهمیت ویژه‌تر و جایگاه ویژه‌تری تو ذهنتون داشته باشه. پس جلسه بعد رو با دقت بسیار بسیار بیشتر و تمرکز خیلی بالاتری تماشا کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.